توی این ویدیو میخوایم با هم یاد بگیریم که چیکن کچیاتوره درست کنیم که یک خوراک اصیل ایتالیاییه. بریم با هم طرز تهیه‌اش رو ببینیم. ابتدا تابمون رو خوب گرم میکنیم، روغن سبزیجات رو بهش اضافه میکنیم و زمانی که خوب حرارت تابه و روغنمون بالا اومد، رونهای مرغ رو داخلش قرار میدیم و تفت میدیم. هر طرف رو حدود 2 دقیقه باید تفت بدیم تا کاملا طلایی رنگ بشه. به این شکل زمانی که طرف اول خوب تفت خورد، اون رو برمیگردیم تا طرف دوم مرغ هم به خوبی طلایی بشه. زمانی که پخت مرغ ها کامل شد، اونها رو کنار میذاریم و داخل همون تابه پیاز نگینی، هویج نگینی شده و کرفس نگینی رو اضافه میکنیم و خوب تفت میدیم تا سبزیجاتمون کاملا کاراملی بشن. حالا نوبت اضافه کردن سیر میرسه. سیر چاپ شده رو به تابمون اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا عطر اون آزاد بشه. کمی روغن سبزیجات بهش اضافه میکنیم و فلفل دلمه اسلایس رو بهش اضافه میکنیم. قارچ هامون رو خورد میکنیم به صورت اسلایس و به تابه اضافه میکنیم و خوب تفت میدیم تا آب قارچ ها کاملا کشیده بشه. حالا نوبت اضافه کردن استاک مرغ و پوره گوجه فرنگیمون رسیده. اونها رو به ظرفمون اضافه میکنیم، مرغ ها رو به داخل ظرف برمیگردونیم و با حرارت ملایم و درب بسته ظرف حدود 1 ساعت و نیم میذاریم تا خورشتمون کاملا جا بیفته. بعد از این مدت که خورشتمون کاملا جا افتاد، زیتون هامون رو که از قبل خرد کردیم به همراه فلفل سیاه، نمک و اورگانو به چیکن کچیاتوره اضافه میکنیم و اون رو سرو میکنیم. برای گارنیش کمی جعفری خورد شده و روغن زیتون بهش اضافه میکنیم. این خورش رو میتونید به همراه نون اسلایس شده یا اگر دوست داشتین به همراه برنج سرو کنید. امیدوارم که این خورش رو درست کنید، ازش لذت ببرید و دوست داشته باشید. نظرتون رو برام کامنت کنید.